سلام به شما همراهان عزیز، امیدوارم که حالتون عالی باشه و هر کجا که هستید بهترین رو براتون آرزو میکنم. اینجا بعد از تیمچه یا کاروانسرای گنجعلی خان به سمت بازار قدمگاه فکر میکنم یک مسیر 1600 متری یا 1700 متری هست که در گذشته اینجا محل تجارت پارچه و ظروف مسی بوده. اکنون هم فکر میکنم بیشتر مغازه‌های اینجا مربوط به پوشاک و لباس باشن. حدود قرن 19 مردم کشور هندوستان اینجا اومدن و مغازه‌های اینجا رو اجاره کردن و به تجارت ادویه، فلفل و هل و ادویجات مشغول شدن و در جلوتر یک مکانی هست به اسم کاروانسرای هندوها و اکنون هم و بزرگترین مرکز پخش ادویه در جنوب شرق کشور ایران هم همین مکانه، از سمت میدون عهد تا ابتدای بازار قدمگاه. و وقتی شما هم که وارد این بازار بشین یک فضایی هست با بوی ادویجات و زیرک سوغات شهر کرمان هست. این بوی ادویجات و زیرک محصول شهر کرمان هست اینجا رو واقعا تبدیل کرده به یک فضای دلنشین. و در انتها امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت ببرید و براتون بهترین رو آرزو میکنم. نه دیگه
کجایی؟ تو سرزوی نیست من